همه کار علنا میکردن. خب یه سریه موسوی اومد اون حکومت رو براندازی کرد، یه مملکت اسلامی رو. خمینی هم نمی بود روضه‌خوانی در ایران از این بیشتر بود. اینطوری نیست که آقای خمینی آمد روضه‌خوانی رو در ایران رواج داد، ولی در ایران امور خوب زیاده. در ایران مسجد هست، حسینیه هست، مردم زیارت امام رضا علیه السلام میرن، ماه محرم سیام میپوشن. اینها را به حساب آقای خمینی نگذارید جانم، که خمینی آمده این کارا را کرده. که هرچی خوبیه در ایران اینا را خمینی انجام داده. گویا مردم اینجا فاسد و فاسق و شرابی بودن همگی، خمینی آمد اینا را مسلمان ساخت. مردم ایران علاقهشان به دین و مذهب قبل از انقلاب خیلی بیشتر از حالا بود. آنچه که آقای خمینی کرد کمر تشیع را شکست، کمر تشیع را شکست، مردم را بی عقیده کرد، روحانیت را بدنام کرد.